دوستای نهایت عزیز، باز هم سلام خدمت تک تک شما. خدا کنه جور صحتمند باشین. باز هم رخسار صدیقی از طریق چینل انگلیش کلاس به خدمت شما هستم. درس امروز ما باز هم روی درس کتاب سوم و یونت دوم شما هست. البته کتاب 4000 Essential English Words. از این باز هم مثل کتاب اول و کتاب دوم و همچنان مثل کتاب Everyday Conversation شما سوال داشتین، نظر داشتین، پیشنهاد داشتین، میتونین در کامنت با من شیر کنین و همچنان عزیزان فراموش نکنین پرکتیس داشته باشین، تمرین داشته باشین. کتاب اول دومتان یک مرور کنین، فراموش نکنین لغاتش و پیش برین با کتاب دوم. خب میریم عزیزان، پیش از اینکه کلاس خود آغاز کنیم فراموش نکنین چینل را سابسکرایب کنین و لطف کنین چینل را با دوستانتان شریک بسازین. کسایی که علاقمند هستن میخواین خصوصا بخش وکابلریشون پیشرفت کنن، امرشون شیر کنین، سابسکرایب کنن، اونا هم لطف کنن و تا بتونن از هم ویدئویی که ما به خدمت هستم مستفید شون. بازم جهان سپاس از بودن شما عزیزایم تا این دم که شما با ما هستین. میریم به طرف کلاس خود، یونت دوم و کتاب سوم 4000 Essential English Words. To acquire something is to gain possession of it. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. دوستای عزیز، اولین لغت یونت دوی شما و کتاب سوم شما هست acquire. acquire به دست آوردن معنا میده. to acquire something is to gain possession of it، یعنی به دست آوردن چیزی به معنای به دست آوردن و مالکیت آن است. یعنی possession اینجا معنایش است مالکیت، چیزی که شما به دست میارین و مالکش میشین او را میگن چی؟ acquire. Tina acquired a strange package yesterday. Tina acquired a strange package yesterday. خب تینا دیروز یک بسته عجیب میگه به دست آورد. Tina acquired a strange package yesterday. Awkward. If something is awkward, it is embarrassing and uncomfortable. awkward دوست عزیز معنایش از دست پاچه شدن و یا چیزی که باعث ورخطایی میشه، دست پاچه شدن، اینا میگن awkward. If something is awkward, it is embarrassing and uncomfortable. یعنی چیزی که ناخوشایند باشه، شرم‌آور و ناراحت کننده می باشه. Embarrassing شرم‌آور، uncomfortable یعنی ناراحت کننده. After dropping his coffee cup, Robbie felt awkward. After dropping his coffee cup, Robbie felt awkward. یعنی بعد از اینکه رابی گیلاس کافیش یعنی چپه شد از پیشش احساس شرمندگی کرد. If something is awkward, it is embarrassing and uncomfortable. After dropping his coffee cup, Robbie felt awkward. Caretaker. A caretaker is a person who takes care of very young, old, or sick people. caretaker دوست عزیز معنایش است کسی که پرستار می باشه و مراقب می باشه، مراقب کننده می باشه. اینا را میگن چی؟ caretaker. A caretaker is a person who takes care of very young, old or sick people. یعنی پرستار یا کسی که مراقبت میکنه کسی می باشه که متوجه take care of یعنی متوجه یا مراقبت میکنه از very young، از افرادی که بسیار جوان هستن، old پیر هستن، or sick people و کسایی که افراد بیمار هستن از اونها مراقبت میکنن. A caretaker is a person who takes care of very young, old or sick people. My grandmother's caretaker helps her get around the house.
My grandmother's caretaker helps her get around the house. یعنی چی؟ پرستار مادر بزرگ من او را کمک کرد تا در چهار اطراف قدم بزنه. یعنی تا در چهار اطراف خانه قدم بزنه. Deceive. To deceive someone is to make them believe something that is not true. deceive دوستای عزیز معنایش از فریب دادن معنا میده. To deceive someone is to make them believe something that is not true. یعنی یک کسی را فریب داده میشه و او باور کنه به چیزی که واقعیت نداشته باشه. یعنی چیزی که واقعی نباشه او باور کنه و شما برش فریب بدین. اینا میگن deceive. To deceive someone is to make them believe something that is not true. He tried to deceive his friends as they were playing a game. He tried to deceive his friends as they were playing a game. در جریانی که اونا بازی میکردن، یعنی در گیم بازی میکردن، کوشش کرد که دوستش فریب بده. He tried to deceive his friends as they were playing a game. Discourage. To discourage someone is to make them feel less excited about something. discourage عزیزای معنایش است یعنی ناامید کردن و دلسرد کردن یک چیزی می باشه و همچنان میتونیم بگوییم که ویکند یا ضعیف کردن یک کسی. To discourage someone is to make them feel less excited about something. یعنی دلسرد کردن کسی به معنای عزیز که نسبت به چیز کمتر هیجان زده شود. یعنی او را نظر به چیزی او را هیجانشان کمتر بسازیم، یعنی او را دلسرد بسازیم. اینا میگن چی؟ discourage. To discourage someone is to make them feel less excited about something. Mr. Perry discouraged the students from quitting school. Mr. Perry discouraged the students from getting a school. یعنی چی است؟ آقای پری شاگردا یا دانش آموزا را از ترک مکتب دلسرد کرد. Fake. If something is fake, it is made to look real in order to trick people. Fake, it means جعلی، ساختگی، like یعنی مصنوی معنایش است fake. If something is fake, it is made to look real in order to trick people. یعنی چیزی که جعلی می باشه برای فریب دادن مردم، یعنی او قسمی معلوم میشه به مردم که واقعی است، یعنی به نظر واقعی میرسه اما فیک از جعلی است و مردم فریب میخوره. یعنی چیزی که برای فریب دادن مردم باشه او چی می باشه؟ ریال نیست، فیک است، یعنی واقعی نیست، ساختگی است، جعلی است. If something is fake, it is made to look real. چیزی که جعلی باشه قسمی ساخته شده که واقعی دیده شود. In order to trick people. به این معنی که مردم فریب بده. The model was wearing fake eyelashes. The model was wearing fake eyelashes. خب مدل چی کرد؟ یعنی همون مژه های جعلی یا ساختگی را پوشید. The model was wearing fake eyelash. Eyelash چی معنی میده؟ مژه. Hatred. Hatred is a strong feeling of not liking someone or something. Hatred دوستان عزیز نفرت معنا میده. Hatred is a strong feeling of not liking someone or something. یعنی نفرت احساس شدید دوست نداشتن می باشه. Hatred is a strong feeling. یعنی یک احساس شدید چی است؟ Of not liking. دوست نداشتن می باشه. Someone or something. یک چیزی یا یک شخصی. کسی را دوست نداشته باشین یا چیزی را خوش نداشته باشین، از اون نفرت داشته باشین. این را میگن چی؟ Hatred. I have a hatred for the taste of medicine. I have a hatred for the taste of medicine. یعنی من از چی؟ از طعم دارو متنفرم. یعنی وقتی که تست میکنه دوایشه، داروشه، یعنی میچشه، مزیشه، از این چی داره؟
نفرت داره، متنفر است. I have a hatred for the taste of medicine. Hut. A hut is a house made of wood, grass, or mud that has only 1 or 2 rooms. دوستان عزیز، حد معنایش از کلبه معنا میده، خانه‌ای که ساخته شده از چوب و سبزه و گل باشه و شامل 1 یا 2 اتاق باشه، ایره میگن حد. A hut is a house made of wood، یعنی ساخته شده از چوب باشه، grass سبزه، or mud و گل، that has only فقط داره چی 1 or 2 rooms، فقط 1 اتاق و 2 اتاق داره. A hut is a house made of wood, grass or mud that has only 1 or 2 rooms. We all went into the hut to sleep. We all went into the hut to sleep. همه ما رفتیم به کلبه، داخل کلبه که خواب کنیم. Inferior. If something is inferior, it is not as good as something else. inferior دوستای عزیز معنایش از چیزی که بهتر نباشه، قدیمی باشه، دست دو باشه، یعنی ایره میگن inferior، بهتر نباشه، کوالیتیش درست نباشه یا شیپش درست نباشه، ایره میگن inferior. If something is inferior، اگر چیزی پایین باشه، یعنی مدلش پایین باشه یا کهنه‌تر باشه، it is not as good as something else، یعنی از چیزهای دیگه بهتر نیست. Cars built 100 years ago are inferior to ones built today. Cars built 100 years ago. ماشین‌ها یا موترهایی که 100 سال پیشتر ساخته شدن are inferior. اونا پایین هستن to ones built today. یعنی نسبت به اونایی که امروز ساخته شده. Cars built 100 years ago are inferior to ones built today. Lodge. A lodge is a house in the mountains used by people who hunt or fish. لاج معنایش از اقامتگاه یا خانه های کوهی معنا میدن. A lodge is a house in the mountains. خانه هایی که در کوه ها می باشن او را میگن lodge. Used by people who hunt or fish. اینا مردمایی از اینا استفاده میکنن، کسایی که چی می باشن؟ اونا شکارچی می باشن و ماهیگیر می باشن. اینا را چی هستن؟ lodge. A lodge is a house in the mountains used by people who hunt or fish. During our ski trip, we stayed at a lodge. During our ski trip, در جریان سفر سکی ما, we stayed at a lodge. ما توقف کردیم یا ماندیم در کجا؟ در امو خانه های کوهی. Neglect. To neglect someone or something is to not take care of it properly. neglect معنایش از نادیده گرفتن دوستای عزیز و یا توجه نکردن به چیزی، غفلت کردن چیزی، ایره میگن neglect. To neglect someone or something، غفلت کردن در مقابل چیزی یا کسی، is not take care of it properly، یعنی به این معناست که به او توجه نکنیم. William neglected his room, so it is a complete mess. William neglected his room, so it is a complete mess. آقای ویلیام غفلت کرد یا بی‌توجهی کرد در مقابل اتاقش و اتاقش کاملاً چی است؟ نامنظم و نامرتب است. To neglect someone or something is to not take care of it properly. William neglected his room, so it is a complete mess. Newcomer. A newcomer is a person who has recently arrived at a place or a group. دوستای نهایت عزیز، نیوکمر معنایش از کسی که تازه وارد می باشه و تازه وارد میشه، یک جای تازه می آید، ایره میگن نیوکمر. Also we have immigrant. خب a newcomer is a person who has recently arrived at a place or a group. یعنی کسی را ما میگیم که
شخصی که در امی اواخر رسیده باشه برای یک جای یا یک مکان یا در یک گروپ، ایره میگیم چی؟ newcomer. A newcomer is a person who has recently اخیراً منامیتا arrive رسیدن at a place or group، یعنی در امی اواخر در جای یا در گروپ رسیده باشه. ای هست چی؟ newcomer. The students happily welcomed the newcomer to the school. شاگردان یا دانش آموزان به خوشحالی به شخصی که تازه وارد شد به مکتبشان به خوشحالی از او استقبال کردند. The students happily به خوشحالی welcomed استقبال کردند the newcomer to the school، یعنی شخصی که در مکتبشان آمد به خوشحالی از او استقبال کردند. The students happily welcomed the newcomer to the school. Offense. An offense is behavior that is wrong or breaks a law. Offense دوستای عزیز معنایش از تخلف منامیده. An offense is behavior that is wrong or break a law، یعنی تخلف جرم رفتاری است که اشتباه یا شکستن قانون می باشه. ایره میگن offense. Stealing a car is a very serious offense. Stealing a car is a very serious offense، یعنی دزدیدن موتر خودش یک تخلف جدی هست. An offense is a behavior that is wrong or break a law. Stealing a car is a very serious offense. Overlook. To overlook something is to not notice it or to not realize that it is important. Overlook معنایش از چشم پوشی کردن یا we have another one for this one perspective. To overlook something is to not notice، یعنی توجه نکردن. خود overlook به این معناست که به یک چیز شما توجه نمی کنین. Not notice توجه نمی کنین. Or to not realize that is important. و همچنان یعنی چیسته عدم درک شما در قسمتش بسیار پایین می باشه که او را بر شما مهم نمی باشه، براتون یعنی میگن که مهم نیست. Or to not realize that is important. So یعنی چی معنا میده؟ کلن to overlook something is to not notice، یعنی نادیده گرفتن چیزی به معنای عدم توجه به او می باشه. Or to not realize that is important، یا عدم درک مهم بودن آن، یعنی درکش بسیار ساده میگیرین براتون مهم نمی باشه. Brenda overlooked the last step and had a bad fall. Brenda overlooked the last step and had a bad fall. برندا آخرین مرحله که قدمش میگذاشت چی شد؟ نادیده گرفت، یعنی چشم پوشی کرد، بعد رقم افتاد. Brenda overlooked the last step and had a bad fall. step یعنی قدم منو میده دوستان. Next one. Repay. To repay is to pay back or to reward someone or something. Repay یعنی پرداخت دوباره و یا we have another one return or compensate، جبران کردن، دوباره پرداختن و یا دوباره برگشتاندن. ایره میگن repay. To repay is to pay back or to reward someone or something، یعنی دوباره چیزی را گشتاندن و دوباره جبران کردن چیزی با کسی یا با چیزی. ایره میگن چی؟ repay. She repaid her friend for all of his hard work with a small gift. She repaid her friend for all of his hard work with a small gift. یعنی با یک هدیه یا یک توفی کوچکش تمام زحمات دوستش، یعنی که زحماتی که کشیده بود برش همه را با همون توفیش جبران کرد. She repaid her friend for all of his hard work with a small gift. Ridiculous.
If something is ridiculous, it is silly or strange. ridiculous معنایش از مسخره. If something is ridiculous, it is silly or strange. چیزی که مسخره باشه احمقانه است و عجیب است. silly احمقانه، strange عجیب است. Steve looked ridiculous with those huge blue sunglasses. Steve looked ridiculous with those huge blue sunglasses. یعنی استیو مسخره معلوم می شد با عینکای آفتابی آبی بزرگش. Factory. If something is satisfactory, it is good enough. Satisfactory, it means رضایت بخش معنا میده. If something is satisfactory, it is good enough. چیزی که رضایت بخش باشه به اندازه کافی عالی است، خوب است. If something is satisfactory, it is good enough. Mina often received satisfactory grades since she studied so hard. Mina often received satisfactory grades since she studied so hard. یعنی مینا همیشه با اینکه تلاش زیاد میکرد و سخت درس میخوان، نمراتش همه رضایت بخش بود یا نمرات رضایت بخش دریافت میکرد. مینا often received satisfactory grades. grade نمرات معنا میده. received به دست میاره یا به دست آوردن است. since از زمانی که از وقتی که she studied so hard، یعنی از زمانی که زحمت میکشید، یعنی سخت درس میخوان، نمرات عالی به دست می آورد. Shepherd. A shepherd is a person who protects and cares for sheep. shepherd دوست عزیز معنایش از چوپان معنا میده. a shepherd is a person who protects and cares for sheep. یعنی کسایی که شخصی که حمایت میکنه گوسفندا را و از اونا مراقبت میکنه، اینا میگن چی؟ shepherd یا چوپان. The shepherd moved the sheep to another field. The shepherd moved the sheep to another field. یعنی چوپان گوسفندایش به مزرعه دیگه چی کرد؟ حرکت داد یا انتقال داد. To venture is to go to a place that may be dangerous. venture معنیش از یعنی خطر، چیزی که جایی که دشوار باشه، خطرناک باشه، اینو میگن venture. To venture is to go to a place that may be dangerous. یعنی جایی که خطرناک باشه، اینجا را چی میگن؟ یعنی باعث خطر باشه و جاهایش که امکان رفتنش ناممکن باشه، اینو میگن چی؟ venture. To venture is to go to a place، یعنی خطر یا venture چیزی هست که to a place that may be dangerous، یعنی رفتن به جاهایی که امکان خطر باشه. Even though it was dangerous, they ventured up the mountain. Even though it was dangerous, they venture up the mountains. یعنی گرچه که یا با وجودی که خطرناک بود، اونا با کوه بالا رفتن. Even though it was dangerous, they venture up the mountains. To venture is to go to a place that may be dangerous. Even though it was dangerous, they venture up the mountain. Wheat. Wheat is a plant which makes grain. Wheat grain is used to make bread. Wheat معنیش از گندم دوست عزیز. Wheat is a plant which makes grain. Wheat grain is used to make a bread. خب معنیش شخص معنا میشه گندم گیاهی است. plant گیاه معنا میده. This one plant گیاه، یعنی گندم چی است؟ گیاهی است که از او چی ساخته میشه؟ غلجات ساخته میشه. grain غلجات معنا میده و همچنان خود امی غلجات یعنی چیزی است که بعد از سمی گندم یا غلجات استفاده میشه. برای چی؟ برای ساختن نان. make bread یعنی از غلجات یا گندم بعدن چی ساخته میشه؟ نان ساخته میشه. The field of golden wheat was ready to be harvested.
The field of golden wheat was ready to be harvested. یعنی معنیش چی است؟ مزرعه گندم طلایی آماده برداشت بوده. یعنی آماده بود که باید چی شود؟ اما حاصلاتش برداشته شود. هارویست اینجا اجزای حاصل معنا میده. یعنی متوجه باشین. هارویست یعنی حاصلات. یعنی اما مزرعه طلایی گندم چی بود؟ آماده بود که حاصلاتش باید چی شود؟ برداشته شود. عزیز، ای بود درس امروز ما از کتاب سوم و یونت دوم شما که خدمت شما تقدیم کردم. سوال داشتین، نظری داشتین، پیشنهاد داشتین، میتونین آزادانه در کامنت با ما شیر کنین و فراموش نکنین چنل سابسکرایب کنین و لطف کنین با دوستانتون شیر کنین تا اونا هم بتونن از ویدئویی که در خدمت هستم مستفید شوند. دوستان عزیز، روز و شبتان خوش. انشالله تا برنامه بعدی و درس بعدی شما رو به خداوند یکتا میسپارم. باز هم به خدمت می باشم. خدا نگهدار. خدا حافظ.